اگه میخوای یه شیر عسلی با ماندگاری بالا درست کنید که طعمش دقیقاً مثل شیر عسلی‌های بازاریه، این ویدیو رو از دست ندید. از این شیر عسلی میتونید برای تهیه انواع باقلوا، دسر و شیرینی استفاده کنید. بریم که با هم درستش کنیم. تو مرحله اول 1 لیتر شیر رو به همراه 180 گرم شکر میذاریم رو شعله گاز و اجازه میدیم که شکر داخل شیر حل بشه و شیرمون به جوش بیاد. ببینید اینجا کاملا شیر به جوش اومده و شکر داخل شیر حل شده. وقتی که به این مرحله رسید زیر شعله رو خاموش میکنیم یا اینکه شیر رو از روی حرارت بر میداریم و 6 گرم بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنیم و کاملا مخلوطش میکنیم تا موادمون یک دست بشه. حدوداً 1 دقیقه این مرحله طول میکشه. بعد از 1 دقیقه مواد کاملا با هم دیگه مخلوط شدن. حالا دوباره زیر شعله رو روشن میکنیم، حرارت رو متوسط میکنیم و مدام این مخلوط رو هم میزنیم تا شیرمون به غلظت برسه. حدوداً بین 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم طول میکشه تا رنگ شیر عسلیمون تغییر کنه و به غلظت برسه. من اواسط پختش بهش 1 مقدار وانیل اضافه کردم که این مرحله کاملا سلیقه‌ای هستش. دلیل اینکه این شیر عسلی ماندگاری بالایی داره این هستش که داخلش از هیچ چربی اضافی مثل کره استفاده نشده. ببینید اینجا کم کم شیر عسلیمون داره غلیظ میشه و تغییر رنگ میده. غلظت این شیر عسلی دست خودتونه، میتونید غلظت بیشتر بردارید یا غلظت کمتر. فقط اینو توجه داشته باشید که بعد از خنک شدن غلظتش بیشتر میشه. بعد از اینکه خنک شد تو ظرف مورد نظرمون میریزیم و ماها تا 1 سال میتونیم داخل یخچال از این شیر عسلی نگهداری کنیم. از این شیر عسلی من برای درست کردن انواع باقلوا، دسر و شیرینی استفاده کردم که همه آموزش هاشو داخل پیج گذاشتم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. اگه دوستش داشتید لایکش کنید و اگه سابسکرایب ندارید منو سابسکرایب کنید.